سلام دوستای عزیزم، امروز قراره با هم این فرنی خوشمزه رو درست کنیم. پس با من همراه باشید. مواد لازم: شیر، نشاسته، گلاب، خامه و شکر. واسه شروع کار نشاسته و شکر رو به شیر اضافه کنید و مخلوط کنید تا یک دست بشه. سپس روی حرارت ملایم قرار بدید و هم بزنید تا به غلظت برسه. خامه و گلاب رو هم اضافه کنید و مخلوط کنید و حرارت رو خاموش کنید و درون ظرف مورد نظر سرو کنید. نوش جان.